سلام کوچولو. امروز اومدم یه داستان براتون تعریف کنم در مورد یه ابر به اسم گری. در آسمان آبی پاک ابرهای سفید و پنبه‌ای و شاد در کنار هم میرقصیدند و شاد بودند، جز یه ابر کوچولوی خاکستری به اسم گری. گری همیشه احساس میکرد با بقیه فرق داره. هر وقت میومد نزدیک همه میگفتن اوه نه گری نیا، گری اومده بازم، حالا بارون میاد و بازیامون خراب میشه. گری دلش گرفت، پیش خودش هم گفت اگه رنگی بودم همه دوستم داشتن. و این شد که تصمیم گرفت سفری بزرگ بره. رفت به دنبال رنگ. از کنار آفتاب گذشت، با باد دوست شد، از کوههای بلند بالا رفت و حتی از روی دریاها عبور کرد، تا اینکه بالاخره به رنگین کمان رسید. گری رسید به رنگین کمان و گفت میشه یکم از رنگاتو به من بدی؟ من میخوام مثل بقیه خوشگل باشم، قشنگ باشم. رنگین کمان لبخند زد گفت گری جان، تو قشنگی، فقط باید خودتو باور کنی. ولی گری باور نکرد. با دل گرفته از رنگین کمان خداحافظی کرد. همون شب از کنار یک جنگل خشک و تشنه گذشت. دید درخت‌ها خم شدن، برگا زرد شدن، حیوونا بی حال تو سایه نشستن و کاری نمی کنن. گری دلش لرزید. با خودش گفت شاید من بتونم کمک کنم، حتی اگه رنگی نباشم. و شروع کرد به باریدن. اول آروم و آروم، بعد قطره ها تندتر و تندتر شدن. زمین نوشید، درخت ها جوون شدن، گل ها شکفتن، حیوونا دویدن بیرون، پرنده ها خوندن و آسمون پر شد از شادی. یکی از پرنده ها گفت این ابر خاکستری کیه که این همه زیبایی آورده؟ همه گفتن این گریه، همونی که فکر میکرد زشته، ولی حالا میبینیم که زیباترین ابریه که تا حالا دیدیم. بعد از اون روز گری کلی دوست پیدا کرد، ولی خودش هنوز یه سوال داشت. من کمک کردم ولی هنوز خاکستریم، یعنی واقعا قشنگم؟ اون شب ستاره کوچولویی از آسمون افتاد پایین و رو گری نشست. با صدای ریزی گفت تو فقط خاکستری نیستی، تو رنگ زندگی هستی، رنگ بارون، رنگ امید. صبح فردا وقتی آفتاب از پشت کوه در اومد، نورش به قطره‌های گری خورد و یه چیز عجیب شد. همه فریاد زدن بیاین نگاه کنین، یه رنگین کمان تو گریه. درسته، بارون گری با نور خورشید یکی شده بود و رنگین کمانی تو دلش درخشید. کودکان قشنگم، گاهی ما با چیزی که فکر میکنیم عیبه دنیا رو نجات میدیم. گری خاکستری بود اما رنگ زندگی رو توی دلش داشت. مهم نیست چه رنگی باشی یا دیگران چی بگن، تو میتونی بدرخشی حتی اگر کسی ندیده باشه. یادت باشه تو هم خاصی، هم قشنگی و دنیا به وجود تو احتیاج داره. تا داستان بعدی، بدرود.